سلام، من نازنینم و اینجا رادیو انگلیسی برای گیجه با انگیزه است. اگه همیشه خواستی انگلیسی رو یاد بگیری ولی نمیدونستی از کجا شروع کنی یا 1000 بار شروع کردی و نصف نیمه رهاش کردی، اینجا دقیقاً برای توه. من اینجا بهت قراره یاد بدم چجوری بدون استرس و وسواس با روش‌های ساده و مؤثر انگلیسی رو واقعاً یاد بگیری، طوری که توی زندگی واقعی ازش استفاده کنی، نه فقط برای پاس کردن امتحان و کتاب و درس. اپیزود اولیمون درباره اینه که اصلا چرا زبان یاد نمیگیریم؟ چرا اینقدر دوره میخریم، این همه هزینه میکنیم، میریم کلاس، کتاب میخریم، یادداشت میکنیم، وقت میذاریم، هیچ پیشرفتی حس نمیکنیم. عزیز دلم، یه فنجون قهوه بریز، گوشیتو بذار کنار، بیا با هم شروع کنیم. بذار همین اول یه سوال ازت بپرسم. شاید سوالم یکم عجیب باشه، ولی اگه تا آخر گوش کنی شاید کلاً دیدت به زبان خوندن عوض شه. یه لحظه فکر کن اگه همه کارهایی که تا الان برای یاد گرفتن زبان انجام دادی برعکس باشه چی؟ همه اون کلاس رفتنا، برنامه‌ای که روی گوشیت ریختی، اون همه کتاب، دفترهای رنگی رنگی با یه عالمه یادداشت و هایلایت، اگه هیچ کدومش جواب نده چی؟ منم یه زمانی از این کارا زیاد میکردم. یه عالمه انرژی میذاشتم، روزی 2-3 ساعت مینشستم انگلیسی میخوندم، دلم میخواست با اراده، با زور بازو، با فشار آوردن به مغزم یه زبان جدید یاد بگیرم. ولی تهش چی شد؟ بعد از 6 ماه تازه میتونستم 2 جمله نصف نیمه بگم. تلفظام که نگم برات، قاطی و پاتی. لغت ها از یه گوش می اومدن، از یه گوش دیگه در می رفتن. هرچی می خواستم بگم باید اول تو ذهنم فارسیشو می ساختم، بعد ترجمهش می کردم، بعد تازه یواش یواش می گفتم که یه وقت گرامرش اشتباه نباشه بهم بخندن. خب معلومه این که دیگه مکالمه نمیشه، میشه عذاب. من آدمیم که همیشه دنبال راه‌های سریع و راحت اما کاربردیم. یه روز وسط همه این کلنجار رفتنا به خودم گفتم نکنه مشکل از روشمه، نکنه دارم راه اشتباه میرم. همین سوال کوچیک شد جرقه تغییر بزرگ. افتادم تو دل دنیای مغز و زبانشناسی و یادگیری و تحقیق کردن. ساعت 12 شب ایده زد به سرم، چشم به هم زدم دیدم ساعت 4 صبح. ولی یه چیزی کشف کردم که مثل یه راز مهم میمونه، راز یادگیری زبان. و هر کی میگفتم میگفت بابا این که خیلی آسونه، این جواب نمیده. But guess what? It worked. It really worked. جواب داد، خوبم جواب داد. من بهش میگم همراستایی عصبی، ولی آسونش میشه خفن ترین روشی که تنبلا برای یادگیری زبان استفاده میکنن. ببین قضیه از این قراره، مغز ما طراحی نشده واسه این که زبان رو با حفظ کردن جدول صرف فعل و لیست لغت یاد بگیره. وقتی بچه بودیم هیچ کس بهمون نمیگفت بیا فعل رفتن رو صرف کن یا گذشته یه فعل خوردن چی میشه. ما فقط گوش میدادیم، میشنیدیم، میدیدیم، حس میکردیم و شروع میکردیم به صحبت کردن. اول جملات 2 کلمه‌ای، 3 کلمه‌ای، الی آخر همینقدر طبیعی و خودجوش. الانم علم عصب شناسی دقیقاً همینو میگه. زبان توی بخشی از مغز ذخیره میشه که مسئول کارهای خودکار و تکراریه، همون بخشی که باهاش رانندگی، دوچرخه سواری و تایپ کردن رو یاد میگیریم. ولی ما چی کار میکنیم؟ ما میایم از بخش حافظه دانشیمون، همون بخشی که مخصوص حفظ کردنه، برای یاد گرفتن زبان استفاده میکنیم، واسه همین نتیجه نمیگیریم. حالا راهش چیه؟ بیا تا بهت بگم.
یه راه خیلی آسون که شاید همین الان خودت هر روز انجامش میدی. تماشای تلویزیون. Yes, watch TV. ولی نه هر تماشا کردنی. من نمیگم بشینی سریال انگلیسی با زیرنویس فارسی ببینی بعد بگی دارم یاد میگیرم. نه عزیز دلم، من دارم درباره یه چیز دیگه حرف میزنم. من میگم ببین، تماشا کن، اما به صورت هدفمند و هوشمندانه. مغز ما وقتی یه داستان میبینه یه سری احساسات و تصاویر رو با صداها و کلمات ربط میده. بدون اینکه بخوای داری زبان یاد میگیری. مثلا وقتی میخواستی فعل خوردن رو تو زبان فارسی به عنوان یه بچه یاد بگیری، مامانت هیچ وقت بهت دفنیشن نمیداد، هیچ وقت سینونیم برات نمی آورد. تو میدیدی که فعل خوردن به چه صورت انجام میشه و بقیه بهش میگن خوردن و تو اینو یاد میگرفتی. مغزت کلمه خوردن رو با اون عمل ارتباط میداد. حالا باید چی کار کنی؟ بیا بهت بگم. من خودم با روزی فقط 2 ساعت دیدن محتوای انگلیسی که از قبلم البته عادت داشتم شبا سریال میدیدم، مکالمه و شنیدنم و از این رو به اون رو کردم. حالا چه محتوایی ببینی؟ این خیلی مهمه. 2 نکته خیلی مهمه، این که چی ببینی و چه جوری ببینی. اول که محتوایی ببین که حدود 80% رو میفهمی، نه کامل و نه خیلی سخت، مثل برنامه کودک، داستانهای کوتاه تصویری، اخبار ساده شده مخصوص زبان آموزا، سریالای دبیرستانی با داستانهای ساده یا مسابقه‌هایی که معلومه کی چی گفت و چرا. و نکته دوم اینه که ما 2 جور تماشا کردن داریم. تماشای فعال. تماشای فعال یعنی چی؟ یعنی بری تو اتاقت، درو ببندی، گوشی رو بذاری کنار، خودتی و محتوا و کاملا تمرکز میکنی، هم focus and watch و با دقت نگاه میکنی. تماشای دوم بهش میگن تماشای غیر فعال، یعنی اینکه وقتی داری ظرف میشوری، شام درست میکنی، تمیزکاری انجام میدی یا اصلا تو مسیر رفتن به دانشگاه یا سر کاری میذاری واسه خودش پخش بشه، اونقدر دقت هم نمی کنی. کدومش رو استفاده کنیم؟ شاهکار وقتی اتفاق میفته که هر دوتا رو با هم ترکیب کنی. مثلا یه اپیزود رو با تمرکز کامل ببینی، بعد همونو چند بار دیگه تو پس زمینه گوش بدی، خودت هم نمیفهمی که جمله ها میرن تو مغزتو میچسبن. حالا یه راز خیلی بزرگ و بذار بهت بگم. من خودم تا وقتی که حدود 300 ساعت ورودی خوب نگرفته بودم اصلا یک کلمه از دهنم بیرون نمی اومد. آره عزیزم، حرف نمی زدم، تمرین اسپیکینگم نداشتم. همه میگن از روز اول حرف بزن. اینا همونایی هن که بار اول میندازن تو قسمت عمیق استخر رو میگن شنا کن. ولی من میگم اول گوش بده، ببین مغزت بقیه‌شو خودش انجام میده. اصلا برای حرف زدن عجله نکن و به مغزت فشار نیار. هیچ چیزی زورکی و با فشار اتفاق نمیافته. باید خودش به صورت خودجوش اتفاق بیفته. اصلا صحبت نکن تا زمان اینکه ببینی زبونت خودش داره صحبت میکنه، کلمات خودشون یکی پس از دیگری میان، بدون اینکه بخوای، بدون اینکه به مغزت فشار بیاری. وقتی شروع میکنی به حرف زدن میبینی چقدر چیزا تو مغزت بوده و خودت خبر نداشتی. من خودم وقتی اولین بار انگلیسی حرف زدم شوکه شدم. جمله ها یهویی می اومدن، نه فکر میکردم نه ترجمه میکردم، فقط صحبت میکردم. نه اینکه این روش کامل باشه یا معجزه‌وار باشه ها، ولی خیلی بهتر از اون چیزیه که فکرشو میکنی. 2 نکته رو یادت نره. اول اینکه مطلب باید در سطح تو باشه، در سطح زبانیت باشه، و دوم اینکه اصلا به مغزت فشار نیار و به زور نخوا که صحبت کنی. خودش باید به صورت خودجوش اتفاق بیفته.
و یادت نره تا وقتی داری با مغزت میجنگی زبان سخت و زورکیه، ولی وقتی با مغزت کنار بیای مسیر خودش راهشو باز میکنه، اونم با لذت. اون وقتی که زبان خوندن میتونه سرگرمی شبونت بشه، یه سریال باحال ببینی، هم کیف کنی هم یاد بگیری و اونجاست که یادگیری میره تو ناخودآگاهت، همون جایی که جادو اتفاق میافته. اگه از این روش خوشت اومد حتما دوستاتو به جمع رادیو انگلیسی برای گیجای با انگیزه دعوت کن. فعلا تا اپیزود بعدی با یه لیوان چای، یه لبخند گوشه لبت و زبونی که داره آروم آروم راه میافته، خدا نگهدار دوست خوبم.